الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. موضوعی که شاید دغدغه خیلی از مسلمان ها باشد و موضوعی که شاید سبب افتخار همه مسلمانان باشد و خیلی از ماها اون رو به عنوان یک امتیاز بزرگ و یکی از معجزه های اسلام و قرآن کریم میدونیم. اونم این که قرآن کریم برای هر زمان و مکانی مناسب هست و نازل شده از اساساً برای اینکه یک دستور جهانی هست از روزی که نزول یافته است تا زمانی که این دنیا پا بر جا هست. برای این نازل شده است که گیر و گرفت‌ها و مشکلات و حل و یا علاج مشکلاتی باشه که در جامعه بشری به وجود میاد و همچنین این دین آمده است که سعادت رو برای انسان‌ها تضمین کنه. سوالی که مطرح است، آیا واقعاً قرآن کریم برای هر زمان و هر مکانی مناسب هست؟ اگر برای 1400 سال پیش جوابگوی مشکلات اون زمان بوده است و در مورد قضایی که باش در ارتباط بوده اند مناسب بوده، آیا بعد از 1400 سال 1500 سال آیا با این همه پیشرفت که در تکنولوژی مختلف در علوم مختلف صورت گرفته است باز هم جوابگوی مشکلات جدید و جوابگوی نیازهای جدید این جامعه این زمان و زمانهای دیگر هم خواهد بود؟ این محور برنامه امروز ما هست. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر حبیب الله ضیایی هستند. عرض سلام دارم خدمت. و علیکم السلام و رحمت الله. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. موضوعی که بیشتر شاید این موضوع در میان روشنفکران مطرحه، روشنفکران دینی به تعبیر امروزی که به کار میبرن و کسانی که به هر حال دستی توی مسائل و علوم مختلف دارن شاید این قضایا رو مطرح می‌کنن، و الا وگرنه عامه مسلمانان همونطوری که ایمان به قرآن را دارن و تصدیق کردن و قبول دارن، غیر از قرآن را هم در زندگی خودشون به عنوان شریعت، به عنوان قانون، به عنوان دستور نمیپذیرند و به این ایمان دارن، یقین دارند که همونطوری که تازه شاید فراتر از این، خیلی فراتر از این که ما صحبت کردیم، نه به عنوان این که علاج مشکلاتشون هست بلکه علاج بیماری هاشون هم هست. در این باور هستن مسلمان ها که اگه قرآن رو بر بیماری بخونی شفا پیدا میکنه. ولی به هر حال نخبه‌ای هم وجود دارن و عده‌ای هم وجود دارن اونایی که هستند و حرف میزنن و مینویسند. این سوال براشون پیش میاد یا این تشکیک ایجاد میشه که آیا قرآن کریم جوابگوی مشکلات و نیازهای این زمان ما هم هست؟ ارتباط با این موضوع اگرچه گفتم همونطور که اشاره کردید یک موضوعی هست که به طور ویژه طیف معینی از جامعه باش درگیر هستن یا براش مطرح هست، ولی خب طبیعی هست که این طیف دائم و ثابت وجود داشته و خواهد داشت. طیفی که با شبه افکنی و جدال بالباطل نمیخواد که حقیقت جلوی مردم آشکار بمونه و یا آشکار بشه و چهره حقیقی اونها روشن بشه. یعنی عموما وقتی که حق ظاهر میشه خود به خود باطل هم حیثیتش آشکار میشه که به خاطر این هدف همیشه این جدال وجود خواهد داشت. یعنی اینکه ولی در این وسط ایده هم وجود دارن که انسان‌های مخلص، انسان‌های متدینی هستند، ولی خب مثلا به عنوان مثال عرض میکنم احکام شریعت رو، احکام شرعی رو متعلق به زمان گذشته میدونند، ولی بقیه آیات قرآن کریم، مسائل عقیده، مسائل اخلاق، مسائل های دیگر رو متعلق به هر زمان و هر مکانی میدونند، در حالی که مؤمن به این قرآن هستند. هیچ شکی در این که قرآن کلام خدا هست و اینکه بر پیامبر علیه السلام نازل شده ندارند. حالا اون دسته‌ای که جناب عالی فرمودید بله همیشه وجود داشتند، ولی این دسته هم در قبال با گذشت زمان به وجود اومدن، همون در شاید در 100 سال بعد از نزول قرآن کریم به وجود میاد. با وجود معتزله افکار دیگه‌ای میاد و اینگونه نبوده که بگیم معتزله مؤمن نبودن، نه خیلی هاشون بودن مؤمن و متقی هم بودن، ولی با این وصف این شک رو، این اشکال براشون وجود داشته.
پیام قرآن کریم از اونجایی که کلام پروردگار متعال هست برای اون صریح و روشن این مطلب رو میگه که این هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. این پیام یه پیام جاودان و دائم هست و هیچ گونه محدوده زمانی و مکانی در این وارد نیست. فعلی هم که میاد فعل مضارعی هست که شما در هر موقعیتی بخونید پیام خودش رو داره. و فعل مضارع هم در زبان عربی یکی از مصادیقش وجود قوانین ثابت رو یعنی رو بیانگر هست. مثلا باز میگیم که زمین دور خورشید میچرخد، یه قانون هست، یعنی یک موضوع دائم و ثابت هست، قبلا بوده و آینده هم خواهد بود تا زمانی که این جهان وجود داشته باشه این اتفاق میفته و این یک حالت ثابت هست. فعل مضارع در این باب در واقع بیانگر این موضوع هست که یهدی للتی هی اقوم، با قوامترین و قویترین یا مستندترین راه رو برای انسان نشانگر هست. نکته دومی هم که باز در این ارتباط جای تأکید داره این هست که این قرآن نازل شده من لدن حکیم علیم، از جانب حکیم و علیمی نازل شده که در هیچ گونه محدوده زمانی نه علمش قرار داره و نه حکمتش محدود میتونه باشه، برخلاف اون چی که بشر یا خلائق به این دو آفت مبتلا هستند که هم در محدوده زمانی و مکانی قرار دارن، هم محدودیت فکری و توان عقلی دارن در فهم و ادراک حقایق بیرون از خودشون. در نتیجه وقتی ما مصدر این کلام رو و مصدر این کتاب رو الله ذوالجلال میدونیم که اون الله فراتر از زمان و مکان و آفریننده این زمان و مکان هست، فراتر از این زمان و مکان هست. در نتیجه به طور طبیعی این نکته وارد نمیاد که محدودیت زمانی و مکانی گفتار یا شریعت درش وارد بیاد. نکته دومی که باز در این ارتباط جای تأکید داره همین هست که وقتی که ما مصدر رو الله متعال دونستیم و الله در این محدوده قرار نمیگیره، فراتر از زمان و مکان هست، به طور طبیعی همون الله متعال برامون این جمله رو میگه که یهدی للتی هی اقوم، یعنی این دائم و ثابت این پیام رو این هدایت رو داره و در ادامه این مطلب هم باز آیات مختلف قرآن کریم وقتی که بحث نبوت، ختم نبوت رو مطرح میکنه و بس اینکه اللهی که این جهان رو آفریده و برای همه این عناصر این جهان و موجودات مسیر هدایت و زندگی رو گذاشته، برای بشر هم این مسیر رو گذاشته و رها نکرده این بشر رو. شریعت و قانونی که الله متعال برای بشر فرستاده، آخرین شریعت همین شریعتی هست که به عنوان خاتم النبیین شمرده میشه و این هم سومین نکته است که باز تاکید بر این موضوع داره که اون چه که الله متعال برای بشر فرستاده و فعلا بشر در اختیار داره و محفوظ و مصون مونده و هیچ برش عارضه‌ای و آفتی از تحریف و تبدیل واقع نشده، همین کتاب است. هیچ کتاب دیگری نمیتونن این ادعا رو بکنن بر این اساس. در نتیجه این سه موضوع برای اون رکیزه هست بر این که این کتاب دائم، خالد، ثابت و همیشه پایدار برای همه انسان‌ها در همه زمان‌ها حجت هست و راه رشد و هدایت رو. خب اگر بخوایم این محور رو، این مسائل رو بیشتر گسترده‌تر بحث بکنیم، ما ناچار میشیم در مورد مقاصد قرآن کریم صحبت کنیم، چون به هر حال موضوعی که داریم بحث میکنیم موضوعی که از یک طرف با نیازهای جوامع مختلف، از طرف دیگه با قضایایی که خود قرآن کریم مطرح کرده و وجود داره، از 1400 سال این قضای مطرح بوده و هنوز هم قضای مطرحه. آیا مقاصد قرآن کریم در چه حول و حوشی میگردد؟ مقاصدی که درش بحث میشه از عقیده تا بقیه مسائل دیگه. نکته جالبی هست، دقت کنید. جالب شما اشاره کردید به موضوعی که در واقع جز ویژگی های خاص قرآن کریم و دین هست. در دنیا ادیان زیاد هست، برخی از این ادیان ما هم معتقد هستیم که در اصل آسمانی بوده اگرچه تحریف شده هست، برخی هم که استنادش بر آسمانی بودن ثابت نیست و برامون جای شک و شبهه رو داره. ولی در مجموع اون چیزی که وجود داره این هست که هیچ کدوم از این ادیان اصول و ضوابطی رو برای استنباط احکام ندارن.
بله. و سکولاریسم از اینجا اومده، چون به احکام شرعیشون در یک حدود معین عبادی قرار داره و غیر قابل تطویر، غیر قابل تغییر و تبدیل یا بگیم رشد یا اضافه شدن هست. تنها شریعتی که یا تنها قانون و تنها نظامی که این حالت استمراریت در نظام رو و قانون رو داره شریعت اسلام هست، چون همون نکته که اشاره کردید، اصول و مبانی یا حکمت هایی که احکام بر اون قائم هست رو با خودش نسل داره. در نتیجه در هر زمانی و مکانی میتونه اون اصول، اون مبانی به عنوان اصول اخذ شریعت بر مبنای شریعت الهی قانون ادراج بشه. یکی از اینها به عنوان مثال همونطوری که اشاره کردید بحث اعتقاد و یکتاپرستی هست. خب این اصلی هست که هر موقعیت زمانی و مکانی با هر شرایطی به هر شکلی که بخواد شرک رو ترویج بده، اون شرک مذمت شده هست، اگرچه ظاهر اون مثل بت‌هایی که در کعبه می‌ذاشتن نباشه. مهم اینجاست که اون حیثیت و اون موقعیتی که در ارتباط با شرک ما در قرآن داریم اونها رو داشته باشه. در هر قالبی میخواد باشه، میخواد قبری باشه، به هر اسمی باشه، به هر اسمی باشه، با هر شکلی باشه، با هر لقبی باشه. این یک نمونه هست. به عنوان مثال اگر ما وارد از مسائل اعتقادی بیایم به مسائل حتی شرعی و احکام بیاییم، بحث احکام رو بذاریم. من یک سوال دیگه دارم در مورد احکام، ولی این بخش اعتقادی که از محورها و مقاصد مهم قرآن کریم هست که به دنبال تحقیق توحید هست و خب کنار گذاشتن شرک و محقق شدن توحید در روی زمین هست و همه پیامبران هم رسالتشون همین بوده. یعنی از رسالت انبیا از اولشون بگیریم تا خاتم انبیا علیهم السلام میبینیم بحث مبارزه با شرک و طاغوت هست و ایجاد توحید و یکتاپرستی هست. مقاصد دیگر رو مطرح کنیم، چون سوال بعدی من در مورد شریعت خواهد بود. مقاصد دیگر از جمله مقاصد معروفی که از قرآن اساس هست، بحث حفظ حیثیت ها و حفظ کرامت انسانی هست. بله. این انسان به عنوان یک موجود مکرم، یک موجود مکرم هست. بله. و بر این اساس از ابتدا که میگه کرمنا بنی آدم و از بحث خلقت آدم که ملائکه و همین توحید هم دوباره به کرامت انسان برمیگرده. توحید شرک با کرامت انسان در تضاد هست. چون به طور طبیعی انسان وقتی که در مقابل رب ذوالجلال این عمل عبادی رو انجام نده، تذللش و در مقابل موجودی میشه که اون موجود شایستگی اینو نداره، مثل خودش هست، بس بلکه خودش هم ضعیف‌تر است. تحقیق آزادی انسان هست از این که گردنکش و بنده و عبد هر چیز دیگری غیر از الله باشه. دقیقاً در نتیجه ببینیم که اون چه که در نظام خلقت الله متعال نهاده، از ابتدا که خلق کرد انسان رو، بشر کرد، با وجود که از خاک آفرید اون رو، میبینیم که اولین مرحله این هست که به ملائکه میگه در مقابل این آدم سجده کنید. بله. اطاعت و پیروی این رو بر مبنای مأموریتی که من به شما میدم انجام بدید. خب این اولین موضوعی هست که کرامت بشری اساس هست. بله. حفظ این کرامت مقصدی از مقاصد دین هست. این کرامت در هر مرحله، به هر صورتی، با هر شکلی که زیر پا گذاشته بشه، خب این معارض است با اصول دعوت قرآنی و شریعت اسلامی. بله، اجازه فرمایید توقفی میکنیم، برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما در بخش اولمون پرداختیم به این که مقدمه‌ای در بحث این که قرآن برای هر زمان و هر مکانی مناسب هست و در واقع جوابگوی نیازمندی های بشر، هم نیازمندی های معنویشون، هم نیازمندی های اجتماعیشون، هم نیازمندی های اخلاقیشون هست و شریعت اسلام هم در به عنوان حاکمی بر
رفتارهای گروهی اونها و جمعی اونها در ارتباط با هم دیگه و در ارتباط با خداوند باز هم سازگار هر زمان و هر مکانی هست. و این مقدمه رو گفتیم. داشتیم در مورد مقاصد قرآن کریم یا بگیم محاوری که قرآن کریم در اونها بحث میکنه که ابتداء فرمودید یکیشون و مهمترینشون تحقیق توحید و کنار گذاشتن شرک هست که خود شرک شامل خیلی از چیزها می شود، از کوچکشون گرفته تا بزرگشون. موضوع بعدی تحقیق کرامت برای انسان هست که خداوند انسان رو موجود مکرمی آفریده و از جمله اونها تحقیق آزادی انسان به عنوان یک فرد آزاد، نه یک برده و بنده‌ای که اسیر هم معبودهای مختلف هست، بلکه یک معبود به حق داره و بقیه همه باطل هستند و ذلیل و خاضع و خاشع فقط یک اله است. در بقیه انسان ها با بقیه موجودات دیگه همه در جایگاه های مختلف دیگه ای هستند و عبودیتی برای غیر خدا وجود نداره. مقاصد دیگه آیا اگر بخوایم این گونه دسته‌بندی کنیم، مسائل اخلاقی، مسائل اجتماعی، مسائل آیا قرآن همه این محاور رو هم بحث میکنه و بحث قیامت آیا جدای از توحید هست؟ اونم چون محور بزرگی هست از محاور آیات قرآن کریم. ما اگر در واقع بخوایم توحید رو گسترش بدیم یا توحید رو از همه ابعاد بررسی کنیم، تمام اون چه که مرتبط هست با شریعت الهی به توحید به نحوی در ارتباط هست. هیچ کدوم یعنی محور همه اینها لا اله الا الله هست. یکتایی الله متعال ما ارسل من رسول الا نوحی الیه انه لا اله الا انا فاعبدون او فاتقون. بنیاد این هست. وقتی که بحث رسالت میاد، باز هم در کمال الوهیت الله مطرح هست که الله متعال که این جهان رو آفریده نمیشه که این بشر رو سرگردان بذاره و براش مسیر هدایت، مسیر رشدی رو، مسیر سعادت رو نشون نده. و ما قدر الله حق قدره اذ قالوا ما انزل الله على بشر من شیء. این در واقع منزله مقام الهی شایسته پروردگار نیست که این چنین چیزی رو به الله متعال نسبت بدن. بحث آخرت هم به همین صورت در ارتباط با مقام الهی هست که افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الینا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا اله الا هو رب العرش العظیم. این میگه امکان داره که فکر کنید که افسار گسیخته هستید، فرمان روایی که در این جهان وجود داره هیچ حساب و هیچ کتابی براتون در نظر نگرفته و هر کسی هر مسیری بخواد بره و هیچ نهایتی براش وجود نداره و یک جهانی از نوعی هرج و مرج حاکم هست که نتیجه عمل کرده نیک و بد برابر هست. افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون. این اصلا شایسته مقام الهی نیست که مجرم و آدم سالم و درستکار رو برابر بذاره. خب این همشون آخرت و حساب کتاب بازم به توحید، به مقام الهی، به جایگاه الوهیت الله متعال مرتبط هست. و به همین صورت بحث بندگی ملائکه و مقام ملائکه در عبودیت پروردگار متعال از جهتی و نفی افکار آلوده به شرکی که خیلی ها بعداً بهش مبتلا شدن، از جهت دیگه ایمان بازم توحید رو تأکید کن هست. بحث قضا و قدر هم باز هم بر اساس توحید هست که این نظام یک خلق کل شیء فقدره تقدیرا، این جهان رو آفریده و برای هر بخشش حساب و کتاب و نظمی رو گذاشته و اون هست که فیصله میکنه در هر زمینه‌ای و نتایج هر چیزی با زیر سایه نظام او محقق میشه. چیزی نیست که در واقع خارج از سیستم و نظامی باشه که او آفریده. این نظام رو بشناسید، بر اساس این نظام حرکت کنید. نظام تشریعی خلقی هست، بشناسید، بر اساس اون نظام حرکت کنید. اون چیزی که پاک است ازش استفاده کنید، ناپاک ازش استفاده نکنید که بهتون آسیب میرسونه. نظام تشریعی رو بشناسید، اون چی که براتون مقرر کرده انجام بدید، اون چی که شما رو منع کرده از اون باز بیایید و به همین صورت در نتیجه میتونیم بگیم تمام اون اصول و مبانی اعتقادی که ما مسلمان ها بهش اعتقاد داریم همشون برمیگرده به توحید و همشون ارزش های فکری و اعتقادی هست که از اونها تمامش نظام تشریعی میتونه نشأت بگیره، تشریعی سالمی که هدفمند باشه در راستای بازم توحید و یکتاپرستی که دعوت همه انبیا بوده. بله.
اگر ما نگاهی کنیم به مستجداتی که وجود داره، آیا ما اولا داریم میگیم که دین اسلام یا بگیم قرآن به شکل عامتر، چون بحثمون در مورد خود قرآن کریم هست، میگیم که برای هر زمان و مکانی مناسب هست. البته خب این حرف متفاوت خواهد بود با اونی که بگیم شریعت اسلام، چون شریعت شامل هم قرآن هست، هم سنت هست، هم اجماع هست، هم بقیه موارد اصول تشریعی که وجود داره. ولی با این وصف در زمانی که قرآن نازل میشه خیلی چیزهایی که امروز هست وجود نداشته، خیلی از روابط که الان هست وجود نداشته. از جمله مثال عرض میکنم به عنوان نمونه، مثلا زنها کار نمیکنن. امروز که چیزی وجود داره به اسم کارمند، مؤسساتی درست شده که عده‌ای میرن اونجا مشغول کار میشن. امروز بخش زیادی از جامعه رو زنان در کار تشکیل میدن، در اون زمان این گونه نبوده. نفقه رو قبلا به عهده مردا بوده، امروز خیلی از حالا نه به اسم نفقه، به اسم هزینه زندگی رو زنان تأمین میکنند. آیا اینا تأثیری داره در تغییر احکام شرعی و اینکه در اون زمان این گونه بوده و اون آیاتی که نازل شده خاص اون وضعیت بوده، با تغییر زمان، با ایجاد چیزای جدیدی که اومده، حالا هم در بحث معاملات و هم در بحث مسائل روابط انسان ها، آیا اینها خدشه ای رو بر این قاعده کلی که گفتیم برای هر زمان و مکانی هست وارد نمیکنه؟ برعکس، بلکه بیانگر این هست که باز برای هر زمان و مکانی هست. به خاطر اینکه اولا شریعت اسلام پویایی احکامش اونجایی هست که علت و مصلحت هر موضوعی رو بیان کرده و بر اساس این علت ها و مصلحت ها هست که باز هم احکام زایندگی رو داره و در هر زمانی احکام جدیدی که در ارتباط با مسائل جدید مطرح هست میتونه شکل بگیره. مثالش رو میتونیم مثلا زهار رو در نظر بگیریم. زهاری که عرف اجتماعی در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم در جامعه در زمان نزول قرآن بود که اگر مردی به زنش میگفت که تو مثل پشت مادر من هستی، این معلق میشد و کلا جدا میشد، مثل طلاق نه طلاق بود نه ادامه تعلیق. بله. تعلیقی که معلق میشد، هیچ گونه حق و حقوقی هم نداشت و حیثیتش نظر روابط جنسی هم کلا حذف میشد. بله. این حکم مردم بهش پایبند بودن و بر این اساس همیشه زن ناچار باید رعایت رضایت شوهر رو در هر شرایطی میکرد که به این بلا مبتلا نشه. وقتی که این مشکل بر شریعت یا بر دین یا بر پیامبر صلی الله علیه و سلم عرضه میشه، خب پیامبر صلی الله علیه و سلم در وحی میاد و میبینیم که حکمشو به این صورت میده که اساساً این تفکر اشتباه هست. این امهاتکم الا اللائی ولدنهم و انهم لیقولون منکرا من القول و زورا. این عمل کرد کاملا نه منکر هست بلکه بسیار افترا و جرم بسیار سنگینی هست و مادر فقط اون کسی هست که فرزند رو. نقطه خیلی جالب هست در بحث ظهار و اون اینکه این موضوع اینقدر در افکار و در باورهای جامعه اون زمان پذیرفته شده بوده، وقتی که این خانمی که میاد نزد پیامبر اکرم علیه السلام و از این قضیه شکایت میکنه، اون زن احساس میکنه این ظلم رو و میاد خدمت پیامبر اکرم علیه السلام و میگه حل من چیه؟ پیامبر جوابش رو نمیده، جوابی براش نداره، در واقع منتظر وحی میشه. یعنی اینقدر عمیق بوده پیامبر رد نمیکنه، در حالی که شاید پیامبر اکرم علیه السلام این رو میدونسته که این ظلمه، این رو میدونسته که این چیز بدیه، ولی باز حکمش رو منتظر بوده که وحی نازل بشه، اختصاصا در این موضوع وحی نازل بشه. آیا میتونه مسئله الان ظلمی که در اینجا وجود داره، آیا میشه قانونی رو که هر جای ظلمی باشه بگیم اسلام با اون مخالفه؟ تعریف ما باز از ظلم هم روشن باشه. تعریف، چون این نکته هم خیلی نکته مهمی است که اونچه که شریعت در ارتباط با عدل و ظلم مطرح میکنه بر اساس
تعیین وظایفی هست که هر کسی بر عهده میگیره و عموما قانون اینطوری هست، قانون نظام اجتماعی هم اینطوری هست که وقتی میگیم فلانی ظلم شده، بر چه اساسی میتونیم بگیم ظلم شده؟ بر اساس وظیفه‌ای که انجام داده و حق حقوقی نگرفته. در غیر این صورت چیزی به نام ظلم اصلا شکل نمیگیره. اون قالب اجتماعی که تعریف شده بود در جامعه عصر نبوت، این عمل کرد و کاملا روشن بود که ظالمانه هست و شریعت هم مبنای عدالت پیام اساسیش بود و فطرت هم در تعارض بود. خب به طور طبیعی شریعت اون رو میاد و حلش میکنه. میتونه برعکس این باز در جامعه برای مرد هم باشه. فرق مهم اینجاست که به نحوی بر حسب حق و حقوق یا بر حسب وظایفی که تعیین شده چطوری معادلات انجام بشه. ولی اصل از مهم اینجاست که علتهایی که در این زمینه میاد و در اختتام آیات میاد برامون اموری رو تعیین میکنه که میتونه در هر زمانی این مطلب پیامی رو داشته باشه. شاید مرتبط به این موضوع هم نباشه. من به عنوان مثال یک مطلبی رو میگم. یکی از مسائلی که امروز مطرح هست بحث رحم‌های استیجاری هست. بله. که بعضی از خانم ها در این که تولید تخمک داشته باشن مشکل نداره، ولی رحم قدرت و توانایی باروری رو نداره. خب این در بیرون عمل لقاح صورت میگیره، اسپرم مرد خارج از رحم لقاح صورت میگیره، بعد در رحم معینی میذارن تا این اسپرم رشد بکنه. این نطفه رو بعد اینکه شده یه نطفه‌ای که ترکیب از اسپرم و تخمک هست رو در خارج لقاح صورت میگیره، بعد میبرن میذارن داخل رحم زنی، به شکل مصنوعی طبعا. خب مصنوعی الان حکمش ارتباط جنسی وجود نداره. نداره. خب اینجا خود به خود حکم شرعی پیش میاد که ما الان آیا این زن مادرش به حساب میاد یا اون ابتدا اولین مادر هست، حکمش چی هست؟ خب اینجا آیت سری میگه این امهاتکم الا اللائی ولدنهم. بله. خب مادر اون کسی است که در واقع به دنیا آورد فرزند رو. در نتیجه این الان فرزند این هست اگرچه نطفه مال کسی دیگه هست. یعنی مثل یک رابطه جنسی نامشروع حکمش میشه. مگر اینکه مادر به نحوی از احکام مادری داشته باشه، مثلا طوری که علما بهش فتوا دادن که دو تا زن دومی هم این زنی که در رحمش این نطفه گذاشته میشه، زن دومی همون پدر باشه. اولیش مادرش از دومی زنی است که به دنیا آورددش. به دنیا آورده. و البته خب این بحث فقهی هست و جای بحث داره. موضوع ما بحث فقهی نیست، وگرنه جای بحث بود و مسائل دیگری وجود داره. توقفی میکنیم، برمیگردم خدمتتون. بینندگان عزیز با ما بمونید و یک توقف کوتاهی میکنیم، برمیگردیم استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش صحبت‌های امروزمون پرداختیم به مسائلی در خصوص این که آیا قرآن کریم جوابگو هست به نیازهای انسان در هر عصر و هر زمانی و هر مکانی، و مقدمه‌ای در این باب سپس پرداختیم به مقاصدی که قرآن کریم برای تحقیق آن آمده است که مهمترین اون تحقیق توحید بود و سپس اینکه کرامت انسان، حفظ کرامت انسان و تحقیق این کرامت در وجود همه انسان ها، که خود این مجموعه از احکام رو و مجموعه از مسائل رو مورد توجه قرار میدهد. جناب دکتر، بحث این که سوالی که مطرح میشه یا خیلی این صحبت رو میکنن، این حرف رو میزنن، میگن که قرآن کریم کتاب هدایت است، کتاب شریعت نیست. آیا این مقوله تا چه اندازه میتونه صحیح باشه؟ این مقوله در تناقض هست، به خاطر اینکه هدایت بدون شریعت هیچ گونه مصداقیتی نداره. مفهومی از هدایت میگیرن این افراد یک سری فعالیت های فردی هست و
اون فعالیت های فردی دینی هم فقط یک رابطه بین مخلوق و خالق به عنوان مظاهر عبادی، نه عبودیت، مظاهر عبادی ایجاد میکنه که در واقع شریعت یا هدایت این نیست. هدایت شاید هدایت قلبی فقط میدونن، اینکه انسان خدا را قبول داشته باشه، ایمان به قیامت داشته باشه و اخلاق رو قبول داشته باشه و این رو هدایت میدونن. ببینید هدایت صراط مستقیم که ما الله متعال برامون تعریف کرده و ما هم در پی به دست آوردنش هستیم، مجموعه کاملی هست از باورها، از ارزشها، از اخلاق و رفتار، از احکام و قوانین و قواعد و مقرراتی که همه اینها برامون سعادت و نهایت نیک رو باعث میشه. بله. در نتیجه ما نمیتونیم تفکیک کنیم بگیم این بخش جزء هدایت نیست، این بخش جزء هدایت هست. همه اینها داخل هدایت هست. فقط ما میتونیم یه مطلبی رو بگیم که بخشی از این هدایت مثلا خداوند به عقل بشر گذاشته که خود ما این رو پی ببریم که این خودش بنیاد دلیل داره. بله. و یا بگیم این قسمت از هدایت اصلا ناقص است، در دین نیومده. خب این هم بحث مستقلی است که اگر خداوند متعال این تکمیل نکرده دینش رو، پس چه ارزشی داره برای انسان؟ تمام شرایط بالاخره شریعت ها قوانینی که وجود داره به نحوی برای رفاه و آسایش و امنیت و آرامش بشر کاری رو انجام میده، فقط بحث تکمیل بودنش نیست. در نتیجه هم مفهومشون از هدایت اشتباه هست، هم مفهوم از شریعت درست نگرفتن. مفهوم شریعت درست نگرفتن به این معنا که فکر کردن شریعت عبارت از یک سری احکامی که برای یک محدوده زمانی مکانی معین اومده و بعد از اون بر اساس شرایط مکان خودشون میتونن برای خودشون قوانین رو تدوین کنن، در صورتی که پیام قرآنی و به همین صورت پیام پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بیانگر این هست، پیام های مختلف و متعدد و فهمی که کلا از دین و از رسالت الهی همه گرفتن در قرون اولا این بوده که این بسته هدایت که بر اساس قرآن مبنای اون هست و قرآن باز معرف سنت یا معرف نبوت هست و در ادامه باز سنت یا خود نبی شالوده های بنیادین راه راست رو برامون میریزه. در این بسته کامل ما تمام جنبه ها و زاویه های مختلف از فعالیت های اجتماعی و فردی یک انسان رو میتونیم مشاهده کنیم و شریعتی که ما بهش اعتقاد داریم در واقع شریعتی هست که میگیم من لدن حکیم علیم هست. و اولین بعد نکته‌ای که ما برای اونایی که این اعتراض رو دارن بپرسیم این هست که یا باید شریعت الهی بیارن که اهدا یا هدایت یافته‌تر درست‌تر باشه از این شریعت و درست و صحتش بهتر باشه که وجود نداره، ادعا نمیتونن بکنن، یا مصدری بیارن، مصدری از هدایت بیارن که بتونه عصمت و غلبه بر تمام ضعف بشری رو جبران بکنه. در نتیجه متسلیمشون میشیم. نه اول رو میتونن بیارن نه دوم رو، چون در دوم هم تجربه بشری و قدرت انسانی ضعیفه، نمیتونه این کار انجام بده. در اولی هم که چیزی وجود نداره، در نتیجه بازم میمونه شریعتی که الله متبارم فرستاده از طریق نبی خودش و قرآن هم تاییدش کرده. بله. آیا در خود قرآن کریم دلایلی وجود داره بر این که این کتاب برای هر زمان و هر مکانی است، برای همه زمان ها هست، برای همه مکان ها هست؟ دلایل متعدد هست در قرآن کریم. اولین دلیل که ما گفتیم که هدایت مقید نکرده، یعنی مطلق هست. انک لتهدی الی صراط مستقیم، صراط الله الذی له ملک السماوات والارض. این راهی است که اجتهاد نیست درش. برای اون پادشاهی حاکمیتی فرمانروایی این راه رو نشون داده که اون کل این جهان رو داره اداره میکنه. نکته دومی که تایید کنه این موضوع هست یا تأکید کنه این مطلب هست اینه که این صراط یا این راهی که قرآن اون رو معرفی میکنه، این راه تا به حال
به طوری در صیانت و حفاظت باقی مونده که هیچ شریعتی قبل از اون و هیچ قانونی قبل از این در این به این صورت باقی نمونده. ما انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. این حفاظتی که ما الان داخل این موضوع بشیم خودش یک دنیایی از علم و معرفت درش هست که تاج بر سر مسلمانان هست که هیچ قومی نداره، یعنی هیچ امتی، هیچ اهل دینی نمیتونن کتابشون و شریعتشون رو مستند مثل مسلمان ها ثابت کنن. این که خداوند در قرآن کریم تکفل کرده که این قرآن رو حفظ خواهد کرد، به این معنی هست که حفظ برای این هست میمونه تا به اون عمل کنن، تا به درد زندگیشون بخوره و وگرنه خدا نیازی به این نداره و نیازی به عبادت کسی هم نداره. پس این یکی این که حفظ شدن قرآن کریم دلیل بر این هست که بلکه برای همه زمانها و مکانها هست. آیا این که فرمود و ما ارسلناک الا رحمة للعالمین کافة للناس در آیه و ما ارسلنا الا کافة للناس بشیرا کافة للناس بشیرا و نذیرا. این هم دلیل سوم هست که هم سعی وسعت اجتماعیش برای تمام بشر هست، برای تمام طیفات، تمام جوامع بشری هست و هم انظر زمانی کافة للناس هست، برای انسانیت هست. انسانیت هم که در برهه زمان تغییر پذیر نیست که بگیم طبیعت فطرت بشر الان با 50 سال پیش تفاوت کرده. انسان همون انسان هست و ارزش ها فطرتش و مبانی خلقتش در از ابتدا تا به انتها یکی بوده و در خاتمه و جامع ترین مطلبی که وجود داره این هست که خاتم النبیین بودن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بیانگر این هست که این نبوت یا این هدایت الهی که مستمر از بدو خلقت انسان وجود داشته تا قیامت باید باشه جزو نعمت‌های الهی هست و در کمال روایی پروردگار متعال قرار میگیره. این ختم نبوت خودش دلیل بر این هست که این آخرین رسالتی هست که الله متعال برای هدایت بشر فرستاده. در نتیجه محدوده زمانی گر می داشت در ختم نبوت معنایی نداشت، باید کسی دیگه می اومد تا اینکه بالاخره تجدید میکرد، تمدید میکرد یا هدایت مردم رو بر عهده میگرفت. وقتی که الله متعال نبی خودش رو محمد صلی الله علیه و آله رو به عنوان خاتم النبیین معرفی میکنه، یعنی اینکه این شریعت و این هدایتی که از طریق این نبی براتون ارسال میشه تا قیامت دلیل و حجت. در حالی که در آیت دیگری ما خلا الا فیها نذیر و این من امت الا خلا فیها نذیر. بله. که همه امت باید حتما پیامبری نذیری داشته باشه و این در تکمیل اون مادامی که پیامبر اکرم خاتم انبیا هست و خاتم رسول هست، به این معنی است که دیگر نذیر برای همه امت ها بعد از پیامبر خود پیامبر و در قیامت هم باز صحنه‌ای رو قرآن کریم میاره از قیامت که میگه که تا اینکه در قیامت نگید که چرا برامون رسول نفرستادی و ما اتباع دین تو یا مسیری که برامون انتخاب کردی رو میکردیم، که میگه ارسلنا لکم نذیر. این آیه که فرمود الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی، این که کمال دین و اتمام نعمت، آیه میشه ازش دلیل گرفت برای اینکه این دین برای همه زمان ها و مکان ها هست؟ این معنی رو میشه اگر من به این کتاب ایمان داشته باشم و فردا فرزند منم ایمان داشته باشه، به همین صورت بریم جلو. این کتاب مخاطب منم هستم، فرزند منم هست، 10 نسل بعدم هست و قبل از منم مخاطب بودن. در نتیجه وقتی که من این که به این کتاب ایمان دارم، نگاه به این کتاب میکنم که این کتاب در یک روز تکمیل شد و برای من تکمیل شد، اتمام نعمت شد برای همه. در نتیجه من هم شامل این حکم میشم و بعد از من هم خواهند شد و قبل از من هم موقعی که این کتاب نازل شده شامل این حکم شدن. همونطوری که بقیه احکام اینطوری هستن. یعنی ما خطابی که در قرآن میبینیم اگرچه خیلی موارد خطاب فرد هست، قل هو الله احد الله الصمد، این خطاب فرد محدودیت زمانی و مکانی رو نمیرسونه، این بلکه وسعت زمانی و مکانی میرسونه که در هر موقعیتی بنی نوع بشر مخاطبن، هر انسانی تا قیامت مخاطب هست. اگر ابتدا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مخاطب بوده، در انتها آخرین انسانی که زنده هست بهش قرآن میگه قل
بله. هو الله احد. سوالی که مطرح میکنن، یعنی به عنوان یک قضیه که مطرح میشه این هست که میگن نصوص قرآن کریم، آیات قرآن کریم آیات ثابتی هستن، نصوص ثابتی تغییر نمیکنه، تموم شده دیگه، زمان نزول قرآن کریم پایان رسیده و همین قرآن هست که 1400 سال الان هست و تا قیامت هم همین خواهد بود. ولی مستجدات زمان و حوادث زمان همیشه تغییر میکنه، همیشه در حال تغییر است. مخصوصا در این روزگاری که ما هستیم تغییر و تحول اینقدر سریع هست که یعنی لحظه‌ای متلاحق هست، پشت سر هم میاد. میگن این چگونه میشود که نصوص ثابتی جوابگوی حوادث متغیری باشه؟ وقتی که اصول ثابت وجود داشته باشه، حوادث متغیر با اصول ثابت قشنگ پوشش داده میشه. وقتی ما اصل ثابتی بذاریم، به عنوان مثال همونطوری گفتیم حفظ جان، بله، حفظ کرامت، حفظ عزت و آبرو اصل هست. هر موقعیتی که پیش اومد جدید باشه و درش خطر جانی باشه داخلش میاد. درست. حفظ عقل، هر چیز تازه غیر از خمر در هر زمانی کریستال بیاد، شیشه باشه، اسمش خمر نیست، حکمش یکی هست، چون عقل انسان رو به خطر میندازه، جان انسان رو به خطر میندازه. اصولی که قرآن کریم آورده اصولی هست که تا قیامت ثابت است و میتونه تمام مستجداتی که تازه میاد رو زیر پوشش قرار بده و این نکته اعجاز دین هست که هیچ دینی این چیزا رو نداره. ما شریعتی خیلی وقت نداریم. در پای من یک سوالی که خیلی مطرح میشه این که میگن فتوا تغییر میکنه به تغییر زمان و مکان. این ارتباطی داره با قرآن کریم به این معنی؟ آیا اصلا این مقوله درستی هست که با تغییر زمان و مکان یک چیزی که قبلا در یه زمانی حرام بوده الان فتوا بدن به این که بگن حلاله؟ فتوا استنباط از شریعت هست، قابل تغییر هست. شریعت امور ثابت هست، قرآن و سنت نصوص دینی ثابت هست. فتوا استنتاج و قرائت هست، استنباط هست بر حسب شرایط زمانی و مکانی. به طور طبیعیش فتوا امکان تغییرش وجود داره، باید هم تغییر بکنه. ما احکامی داریم میگیم که حرام لغیره، یعنی در ذات خودش حرام نیست ولی به خاطر اینکه شرایط عوض شد این حرام میشه بله. یا حلال و مباح لغیره. یعنی فتوا تابع اصول قواعدی هست که این اصول قواعدی که گذاشته شده که مستنبط از آیات قرآن و احادیث پیامبر اکرم علیه السلام یا اجماع امت هست یا هرچی، نهایتا از یه اجتهادی سر بیرون میاره. فتوا نتیجه اجتهاد است، از رحم اجتهاد فتوا بیرون میاد که این اجتهاد هم اصول ثابتی رو داره. ولی اون اصول ثابتن، اما اونی که متغیر هست نوع نگاه به این اصول هست و زمان و در نظر گرفتن شرایط زمان و مکان. بسیار متشکرم از حضورتون جناب دکتر حبیب الله ضیایی و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. خدا رو میخوانم که به همه ما توفیق عبادت خالصانه رو بدهد و از همه مهمتر توفیق فهم کتابش رو به همه ما بدهد و بتونیم خالصانه بندگی کنیم در سایه قرآن و سنت. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.